أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. یده الله تعالی به نصر العزیز. پس از تلاوت شهادتین و استعاذه و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند. چنان که در خطبه گذشته گفتم، امروز کارهایی را تعریف خواهم کرد که در دوران خلافت حضرت ابوبکر علیه دولت ایرانی انجام گرفت. در این رابطه جنگی به نام ذات السلاسل یا جنگ کاظمه است که در ماه محرم الحرام 12 هجری رخ داد. این جنگ با 3 نام معروف است: جنگ ذات السلاسل، جنگ کاظمه و جنگ حفیر. دلیل نام ذات السلاسل این است که به زبان عربی سلسله به زنجیر میگویند و جمع آن سلاسل است. در این جنگ ارتش ایرانی همدیگر را با زنجیر بسته بودند تا از میانشان هیچ کسی نتواند فرار بکند. بعضی از مورخان این روایت را قبول ندارند. دلیل نام دوم آن این است که چون این جنگ در محل کاظمه به وقوع پیوست، لذا به نام جنگ کاظمه نامیده شد. کاظمه از بصره به مسیر بحرین 10 کده‌ای در کنار دریاست. به سبب اینکه جنگ در منطقه حفیر به وقوع پیوست، به آن جنگ حفیر نیز میگویند. فرمانده کل لشکر اسلامی حضرت خالد بن ولید و فرمانده کل لشکر ایرانی هرمز بود. تعداد لشکر مسلمانان 18,000 بود. در خطبه های گذشته تعریف کردم که هرمز حاکم این منطقه بود و به لحاظ حسب و نسب و شرف و عزت از اغلب حاکمان ایرانی عالی رتبه تر بود. اعیان ایرانی رسم داشتند که به جای کلاه‌های معمولی کلاه‌های بسیار گران قیمتی بر سر می نهادند. کلاه نشانگر مرتبت، حسب و نسب و عزت و شرفشان بود. گرانترین کلاه 100,000 درهم می ارزید و آن را فقط آن کسی می توانست بپوشد که در شرف و عزت و جاه و مقام به کمال رسیده باشد و هرمز این کلاه گران قیمت را می پوشید. از این می توان مقام بلندش را حدس زد. در میان ایرانی ها و بسیار مورد احترام بود، اما در سرزمین عراق اهالی عرب از وی به شدت متنفر بودند.
زیرا وی بیشتر از تمام حاکمان دیگر به آنها ظلم و ستم روا می داشت. در نتیجه این نفرت عربها یعنی عربهای نامسلمانان به حدی رسیده بود که وقتی می‌خواستند از نامردی و بددینی کسی حرف بزنند به طور ضرب المثل نام هرمز را می‌بردند. مثلا می‌گفتند فلانی از هرمز هم بدجنس‌تر و بدسرشتر است، فلانی از هرمز هم نمک ناشناس است. به سبب همین نفرت عرب‌ها هر از گاهی مورد حملات او قرار می گرفتند. این درگیری های هرمز با قزاق های هندی هم صورت می گرفت. به هر حال حضرت خالد بن ولید قبل از حرکت از یمامه به هرمز نامه نوشته بودند و در آن نوشت اما بعد تسلیم شو، در امان میمانی، جزیه دادن را بپذیر و امنیت خود و ملتت را تضمین کن، وگرنه تو به جز خودت هیچ کسی را سرزنش نخواهی کرد. برای مقابله با تو ملتی را آوردم که مرگ را به همان اندازه دوست دارند که شما زندگی را. زمانی این نامه به دست هرمز رسید وی این جریان را با اردشیر شاه کسری در میان گذاشت و سپاه خود را جمع کرد و بلا فاصله با گردانی سری و سیر برای مقابله به کاظمه رسید و خودش جلوتر از سوارکاران دیگر حرکت کرد، ولی حضرت خالد بن ولید را پیدا نکرد و متوجه شد که لشکر مسلمانان در منطقه حفیر جمع می شود. و راهی حفیر شد. حفیر از بصره در مسیر مکه اولین منزل بود و به محض رسیدن به آنجا صف آرایی کرد و به چپ و راست خود دو برادر خود را مأمور کرد که قباد و انوش نام داشتند. ایرانی ها خود را با زنجیر بسته بودند. در این روایت این گونه نقل شده است: به هر حال آنهایی که مخالف این طرفان بودند که به سربازان زنجیر زده شود گفتند با این کار دارید خودتان را برای دشمن زنجیر می کنید. این کار را نکنید چون بد اقبالی دارد. آنگاه آنان که در حق این کار بودند گفتند به ما درباره شما خبر رسیده است نقشه فرار در سر دارید. زمانی که به حضرت خالد خبر رسیدن هرمز به حفیر رسید و لشکر خود را به کاظمه برد. هرمز متوجه این حرکت حضرت خالد شد و سریع راهی کاظمه شد و در آنجا ارزو زد. هرمز و لشکرش صف آرایی کردند و آب آنجا زیر تصرف هرمز بود. زمانی که حضرت خالد بن ولید رسید مجبور شد جای اردو زند که آب نداشت. مردم این مشکل آب را با او در میان گذاشتند. آنگاه جارچی حضرت خالد اعلام کرد که همگی پیاده شوند و اسباب خویش را پایین بگذارند و برای آب با دشمن بجنگند، زیرا به خدا قسم از طرفین آن کسانی آب را تصرف خواهند کرد که ثابت قدم تر بمانند. آنگاه لشکریان اسباب خود را پایین گذاشتند، سوارکاران به جای خود ماندند و سربازان پیاده شروع به حرکت کردند و به دشمن حمله نمودند. بین طرفین جنگ در گرفت. خداوند متعال ابری را فرستاد و صفهای مسلمانان باران بارید و این باران موجب تقویت روحی مسلمانان گردید. هرمز برای کشتن حضرت خالد نقشه‌ای کشید. وی به گردان دفاعی خود گفت من حضرت خالد را به مبارزه تن به تن می طلبم و در اثنای این که من وی را درگیر کنم شما یک باره به حضرت خالد حمله کنید. پس هرمز به میدان آمد. حضرت خالد از اسب خود پایین آمد.
هرمز هم از اسب خود پایین آمد و حضرت خالد را به مبارزه دعوت کرد. حضرت خالد به سوی او رفت. او هر دو شروع به جنگیدن کردند. هر دو به همدیگر حمله کردند. سرانجام حضرت خالد هرمز را شکست داد. آنگاه گردان دفاعی هرمز خیانت کرده و به حضرت خالد حمله کردند و وی را احاطه کردند. زمانی که جنگ تن به تن باشد آنگاه این گونه گروهی به کسی حمله نمی کنند، ولی سربازان هرمز است به این کار زدند. اما باز حضرت خالد هرمز را از پا در آورد. حضرت قعقاع بن عمرو به محض اینکه این خیانت ایرانی ها را دید با سربازان خود به این گردان دفاعی هرمز حمله ور شد و آنها را کشت. ایرانی ها شکست خوردند و فرار کردند. در این فراریان قباد و انوش هم بودند. مسلمانان در تاریکی شب تعقیبشان کردند و تا پل بزرگ دریای فرات که امروز در آنجا بصره واقع است آنها را به قتل رساندند. در پایان جنگ حضرت خالد تمام اموال غنیمت را جمع کرد و در میان آن به اندازه بار یک شتر زنجیرها بود. وزن آن زنجیرها 1000 رطل بود که مساوی با 375 کیلو است. باری تمام این اموال غنیمت در خدمت حضرت ابوبکر فرستاده شد. در میان این اموال کلاه هرمز هم بود که قیمتش 100,000 درهم بود و مرصع به جواهرات بود. حضرت ابوبکر این کلاه به حضرت خالد بن ولید عطا کرد. حضرت خالد مژده پیروزی و خمس اموال غنیمت و یک فیل به مدینه فرستاد و خبر پیروزی لشکر اسلامی را همه جا اعلام کرد. زر بن کلیب با اموال خمس و فیل به مدینه رسیدند. اهل مدینه قبلا فیل را ندیده بودند، بلکه باید گفت تمام عربا غیر از فیل های ابرهه دیگر فیلی ندیده بودند. وقتی به خاطر این که مردم فیل را ببینند آن را در تمام شهر چرخاندند. پیرزن با دیدن آن فیل با تعجب فراوان گفت این مخلوقی که داریم میبینیم آیا از مخلوقات خداست؟ وی تصور کرد که شاید چیزی ساختگی است. حضرت ابوبکر آن فیل را به همراه زر به حضرت خالد برگرداند. یک دلیل بزرگ این پیروزی مسلمانان آن سیاست حضرت ابوبکر رضی الله عنه نیز بود که ایشان در ارتباط با کشاورزان وضع کرده بود و حضرت خالد به شدت از آن پیروی کرده بود. تحت این سیاست حضرت خالد به کشاورزان هیچ تعرضی نکرد. هر جایی که آنان ساکن بودند آنها را گذاشت که همانجا بمانند و به جز جزیه بسیار معمولی هیچ مالیات دیگر از آنها نگرفتند. به سوارکاران این جنگ ذات السلاسل 1000 درهم و سربازان پیاده 1/3 این مبلغ داده شد. این جنگ کاظمه نتیجه بسیار بلند مدتی در پی داشت. این جنگ چشمان مسلمانان را باز کرد و دیدن آن ایرانی ها که شهره سطوت و اباحتشان از مدت مدیدی شنیده می شد با وجود تمام قدرت خود در برابر این سپاه معمولی نتوانستند دوام بیاورند. اموال غنیمتی که از این جنگ به دست مسلمانان رسید مسلمانان حتی تصور آنها را هم نمیتوانستند بکنند. سپس جنگ ابلهس که 12 هجری رخ داد حضرت ابوبکر به حضرت خالد توصیه کرده بود که در عراق جنگ را از ابله شروع کند که در خلیج فارس منطقه مرزی بود. کاروان‌های تجاری هند و سند که از عراق می آمدند اولین اتراقشان در ابلهه بود. درباره فتح ابلهه 2 روایت نقل شده‌اند. یک این که ابله اول در دوران خلافت حضرت ابوبکر فتح شد اما ایرانی ها آن را پس گرفتند. سپس در دوران خلافت حضرت عمر مسلمانان دوباره آن را فتح کردند. روایت دوم این است که این منطقه اولین بار در دوران خلافت حضرت عمر فتح شد. به هر حال علامه طبری این جنگ را به اختصار در دوران
حضرت ابوبکر ذکر نموده است و پس از آن می نویسند قصه فتح ابله در دوران خلافت حضرت ابوبکر به خلاف سیره نویسان عمومی و روایات صحیح است، زیرا این پیروزی در 14 هجری در دوران حضرت عمر به عمل آمده بود. در کتاب‌های دیگر تاریخ از جنگ ابله این گونه نقل شده است که بعضی از مورخان این جنگ را اولین بار به عهده میمون حضرت ابوبکر تعریف می‌کنند و بعضی این را تقسیم می‌کنند که اصلا در دوران خلافت حضرت ابوبکر ابله فتح نشده بود، بلکه این پیروزی در خلافت حضرت عمر نصیب مسلمان شد. ولی در کتب تاریخ فتح ابله هم در عهد حضرت ابوبکر و هم در دوران خلافت حضرت عمر ذکر شده است. به نظر می‌رسد که اولین بار در دوران حضرت ابوبکر ابله فتح شده بود، ولی اندی بعد ایرانی‌ها با کمک نیروی دریایی خود و شور شیعیان داخلی آن را دست مسلمانان پس گرفته بودند. سپس در عهد مبارک حضرت عمر این پیروزی دوباره از آنان مسلمان شد. به هر حال شرح و تفصیل این جنگ بدین قرار است که پس از پایان جنگ ذات السلاسل حضرت خالد بن ولید حضرت مثنی را به تعقیب لشکر شکست خورده ایرانی ها فرستاد و حضرت مکل را به ابله اعزام نمود تا به آنجا رسیده و مال غنیمت و اسیران را جمع کند. معکل به آنجا رسید و این کار انجام داد. شرح فتح ابله در دوران خلافت حضرت عمر بدین قرار است که حضرت عمر حضرت عتبه بن غزوان را در 14 و 16 هجری به بصره فرستادند و یک ماه در آنجا ماند. اهالی ابله برای مقابله با او بلند شدند. 500 سرباز مأمور محافظت از ابله بودند. حضرت عتبه با آنها جنگید و شکستشان داد و ایرانی ها به شهر بازگشتند و حضرت عتبه به لشکر خود بازگشت. خداوند متعال در دل ایرانی ها وحشت انداخت و آنان از شهر خارج شده و با اسباب و اساسیه اندک سوار کشتی ها شده و از آنجا رفتند و این گونه تمام شهر خالی شد. مسلمانان وارد شهر شدند و اسلحه فراوان و چیزهای مختلف دیگر به دست مسلمانان افتاد و بعضی از افراد را اسیرم کردند. اموال خمس را جدا نموده و ما باقی تمام اموال را بین مجاهدان تقسیم کردند. تعداد مسلمانان 300 نفر بود. سپس جنگ مزار است که در 12 هجری رخ داد. مزار 10 کده از میسان است. بین مزار و بصره فاصله به اندازه مسافت 4 روزه است. در روز این جنگ به این جمله بر سر زبان ها بود که ماه صفر آمده است و در آن هر ظالم سرکش کشته می شود و در جنگ ذات السلاسل هرمز در مقابل حضرت خالد بن ولید بود و در طی این جنگ از پادشاه خود نیروی کمکی درخواست کرده بود. پادشاه برای کمکش به فرمانده هارن لشکری فرستاده، اما وی هنوز به مزار رسیده بود که خبر کشته شدن هرمز و شکست از جنگ ذات السلاسل به او رسید. همینطور دسته های شکست خورده سپاه هرمز هم به مزار به کارن ملحق شدند. آنگاه بعضی از سربازان به سربازان دیگر گفتند که اگر امروز از هم جدا شویم دیگر هیچ وقت فرصت جمع شدن را پیدا نخواهیم کرد، لذا سریع برای جنگ متحد شدیم. پس این سپاه فراری و این نیروی کمکی که از ایران آمده بود هر دو به همدیگر تشویق و تحریک نمودند که باید بجنگیم، شاید خدا ما را پیروز گرداند و از شر دشمن خلاص کند و بتوانیم تلافی شکست خود را در بیاوریم. پس همگی تصمیم جنگ را قطعی کردند و در مزار اردو زدند. قارن قباد و آنوش را که در ذات السلاسل فرار کرده بودند فرمانده دست اول
اول منصوب کرد. حضرت مثنی و حضرت معنی از این آمادگی دشمن به حضرت خالد بن ولید اطلاع دادند. حضرت خالد به محض شنیدن این خبر از اموال خمس هم به مجاهدان هم هر قدر خواست تقسیم کرد و ما باقی اموال را در خدمت حضرت ابوبکر فرستاد و همینطور این اطلاع داد که لشکر شکست خورده دشمن به همراه لشکری جدید ایران به فرماندهی قارن در جایی جمع شده اند. پس حضرت خالد حرکت کرد و در مزار برای جنگ با لشکر قارن در آمد و سفرایی نمودند. طرفین جنگیدند و هر دو به شدت با خشم می جنگیدند. قارن هم به میدان کارزار آمد. از طرف دیگر حضرت خالد و معکل جلو آمدند. هر دو به سوی قارن شتافتند، اما حضرت معکل قبل از حضرت خالد به قارن رسید و وی را از پا در آورد. به سمت قارن دوید، ولی حضرت معکل قبل از اینکه بهش برسد قارن را به قتل رساند. حضرت عاصم انوش جان و حضرت عدی قباس را قتل کرد. به قتل رسیدن این سه سرداران ایرانی ها حوصله را از دست دادند و از میدان کارزار گریختند. تعداد زیادی از اهل فارس در این جنگ به قتل رسیدند و آنانی که شکست خوردند با قایق فرار کردند. حضرت خالد در مزار ماند و اموال کشته شده را هرچی ارزشی داشته باشد به مجاهدی که او را کشته بود ادا کرد و نیز اموال را میان آنان تقسیم کرد و سهمی از خمس به کسانی داد که کارهای برجسته انجام داده بودند و باقی مانده خمس را به سر دستی حضرت سعید بن نعمان به مدینه فرستاد. بنا به روایتی 30,000 ایرانی ها در این جنگ کشته شدند و تعداد ایرانی نیز در کانال غرق شدند و گفته می شود اگر آب مانع نبود حتی یک نفر از آنها زنده نمی ماند. افرادی که فرار کردند با حالتی بسیار نابسامان فرار کردند و همه چیز را پشت سر گذاشتند. پس از جنگ شرکت کنندگان در جنگ و حامیان ارتش ایران همراه با خانواده ایشان زندانی شدند. ابوالحسن بصری نیز جزو این زندانیان بودند. گفته می شود که ابوالحسن بصری پدر امام حسین بصری واعظ و صوفی معروف بصره بود که اسلام قبول کرد. نقل می شود که ابوالحسن بصری را پس از زندانی شدن به مدینه آوردند. صاحبش آنها را آزاد کرده بود. پس از این پیروزی با افراد معمولی با شفقت برخورد می کرد. کشاورزان و همه این افراد بدون هیچ زحمتی جزیه می دادند و در زمین ها ملک ها و مکان های خودشان هیچ تعرضی به آنها نکرده بودند. حضرت خالد پس از انجام دادن این امور اولیه توجه خود را به نظم این مناطق که مفتوح مبذول کرد. همکاران برای جمع‌آوری جزیه تعیین شدند. برای حفاظت از سرزمین فتح شده نیروها را در حفیر و جسر اعظم یعنی بر بزرگترین پل مستقر کرده بودند. آنها را مدیریت و بهبود بخشیدند و همه به آنها دستور داده شد که بمانند و در فرصتی که پیش آمده است با دشمنان مقابله کنند. چه چیزی بیشتر از این میتواند دلیل بر مهارت خالد باشد که از آغاز پیشروی خالد در سرزمین ایران لشکریان قوی کسری شکست خوردند و شجاعتشان و شورششان از میان رفت. جنگ مزار نزد حیره قرار گرفت. حیره در بین خلیج و مدائن قرار دارد. بعد از این جنگ حضرت خالد بن ولید در پی خبرهای دشمن تلاش و سعی کرد تا ببیند که چه حرکتی دشمن است. باز هم علیه اسلام متحد که نمی شوند.
جنگ ولجه جنگی است که در ماه صفر 12 هجری قرار گرفت. ولجه نزد کسکر منطقه‌ای به خشکی وجود دارد. در جنگ مزار ایرانیان با بزرگترین هزیمت دیدند و شاهنشاه ایرانی با اتخاذ استراتژی و برنامه ریزی دیگر برای مقابله با مسلمانان با آمادگی بیشتر، اگر دولت ایران پیشتازان بکر بن وائل، قبیله بسیار بزرگ مسیحیان ساکن عراق را در دربار ایران احضار کرد و آنها را به این امر وادار کرد تا با مسلمانان بجنگند و ارتشی ترتیب دادند و رهبری این لشکر به شهسوار معروفی اندرزغر سپرده شد. لشکری به سمت ولجا رفت. یک قبیله بسیار بزرگ از مسیحیان در عراق بکر بن وائل آباد بود. امپراتور اردشیر آنها را احضار کرده و لشکری از آنها را سازمان داد و برای جنگ و مسلمانان به ولجه فرستاد. مردم و کشاورزان حومه حیره و کسکر نیز به این ارتش پیوستند. حیره شهری است و در 3 مایلی جنوب غربی کوفه. کسکر شهری بود بین کوفه و بصره. اما به این تصور که غرور و پیروزی بر مسلمانان کاملا متعلق به اعراب مسیحی نشود، یکی از سرداران بزرگ خود بهمن جازوی را با لشکر سنگین، لشکر بزرگ پشت سر آنان فرستاد. وقتی این رهبر پارسی متوجه شد که لشکر وی در تعداد بسیار بزرگ است و بسیار زیاد است، تصمیم گرفت به حضرت خالد بن ولید حمله کند. وقتی این خبر به حضرت خالد بن ولید رسید، او در بصره بود. او صالح دانست که از 3 سمت به سپاه پارس حمله کنند تا جماعت آنان متفرق شود و بدین ترتیب ارتش ایران دچار حمله ناگهانی شدند. پس سوید بن مقرن را نایب خود را قرار دادند و به او دستور دادند که در حفیر بمانند و نیز مردمی که در پایین دجله گماشته شده بودند رفت و دستور داد که همیشه مراقب دشمن باشند، رنج نکشند و غافل نشوند و سپاه خود را گرفت و به سوی ولجه پیشروی کرد و با سپاه دشمن و طرفین پشتیبان آن روبرو شد و شدیدترین جنگ روی داد. حضرت خالد بن ولید به وسیله مجاهدین از 2 طرف کمین کرده بودند. سرانجام 2 نیرو پس از کمین از 2 طرف به دشمن حمله کردند. نیروهای ایرانی پس از شکست پا به فرار گذاشتند، اما حضرت خالد بن ولید از جلو در کمین قرار گرفت و از پشت در محاصره 2 لشکر قرار گرفت، به گونه‌ای که هیچ کس حتی به کشته شدن هرمزشان اهمیتی نداد تا اینکه خسته شدند و مانده لشکر دشمن شکست خورد و سرانجام کشته شد. حضرت خالد بن ولید با کشاورزان همان گونه رفتار کرد که هیچ یک از آنها را نکشت، فقط اولا مبارزان و طرفداران آنها دستگیر کردند و به مردم عادی کشور دعوت به جزیه و ذمه شدن را دادند که این افراد پذیرفتن قبول کردند. نبرد علیس ذکر شده است. جنگ در ماه صفر 12 هجری رخ داد. علیس نیز که از آبادی های علمبار عراق بود. در روز شکست ایرانیان به دست حضرت خالد، هموطنان مسیحیان دیگری از قبیله بکر بن وائل و ایرانیان به خشم آمدند و به ایرانیان نامه نوشتند و ایرانیان به آنها نامه نوشتند و همه در جایگاه علیس جمع شدند. پیشوای آنها عبدالاسود اجلی منصوب شد. همینطور پادشاه ایران به بهمن جازوی نوشت که تو باید سپاهت را به علیس ببر و
با مسیحیان فارس و عربستان که در آنجا جمع شده بودند همراهشان با مسلمانان به جنگ، ولی بهمن جاذبه‌ای همراه سپاه نرفت. البته جابان شجاع دیگری را به جای خود همراه سپاه فرستاد و به او دستور داد که در دل مردم شور و شوق جنگ بیافریند، اما تا من بیایم و دشمن مبادرت نکند مگر اینکه خودشان شروع کنند. خود بهمن جاذبه‌ای نیز اردشیر پادشاه ایران رفت تا با او مشورت کند، اما وقتی آنجا آمد دید که شاه بیمار است. بهمن جاذبه‌ای مشغول رسیدگی به او شد و دستورات زیادی برای جابان نفرستاد. جابان به تنهایی همراه با سپاه به جبهه نبرد رفت و در ماه صفر به الیس رسید. اعراب مسیحی از قبایل مختلف و حومه حیره در اطراف جابان جمع شدند. هنگامی که حضرت خالد جمع این مسیحیان اطلاع یافتند برای مقابله با آنان رفتند، اما نمی‌دانستند که جابان نیز نزدیک شده است. نزدیک رسیده از حضرت خالد به قصد جنگ با این اعراب و مسیحیان آمده بودند، اما در الیس با جابان مواجه شدند. چون جابان به الیس رسید عجم‌ها از جابان پرسیدند که اول غذا بخورند یا با دشمن بجنگند، یعنی ابتدا جنگ را شروع کنند یا غذا بخورند و بعد از اتمام غذا با آنها مبارزه کنند. جابان گفت اگر دشمن به شما حمله نکرده شما هم باید ساکت بمانید، اما فکر میکنم ناگهان به شما حمله میکنند و نمیگذارند غذا بخورید. اینا همه به حرف جابان گوش نکردند. سفره چیده شد، غذا سرو شد و همه مشغول خوردن غذایی بودند. حضرت خالد به جلوی دشمن رسید و ایستاد. دستور تخلیه اجناس را صادر کرد. چون از این کار رهایی یافت رو به دشمن کرد. حضرت خالد نگهبانی قرار دادند تا از پشت سر او محافظت کنند و دشمنان را به چالش کشید و گفت ابجار کجاست؟ عبدالاسود کجا؟ مالک بن ایس کجاست؟ غیر از مالک همه از نامردی سکوت کردند. مالک بیرون آمد تا با او مقابله کند. حضرت خالد به او فرمود چه چیزی تو را جرأت کرده که جلوی من بیایی؟ تو توان مقابله به من ندارید. با گفتن این حرف او را کشت و عجمی ها قبل از اینکه بتوانند غذایی بخورند و از سر سفره برداشته شدند. جبان به قوم خود گفت من قبلا به شما نگفته بودم که شروع به خوردن نکنید؟ افسوس که من هرگز چنین وحشتی از یک ژنرال به اندازه امروز در این نبرد تجربه نکردم. وقتی آن مردم نتوانستند غذا بخورند برای نشان دادن شجاعت شروع کردن به گفتن که فعلا غذا را میگذاریم، اولا با دشمن بجنگیم و بعدا میخوریم. جابان گفت به خدا من گمان میکنم که شما این غذا را برای دشمن آماده کردید. هرگز گمان نکنید که شما پیروز میشوید و این را خواهید خورد، ولی این را مسلمانان خواهند خورد. فعلا مرا گوش کنید و این غذا را مسموم کنید. اگر فتح یابید این زیان خیلی کم است، یعنی زیان غذا، ولی اگر پیروز نشوید کاری کرده خواهید بود که دشمن ازش ضرر خواهد یافت. در نتیجه غذای مسموم، ولی آنها گوش نکردند چون باور کرده بودند که آنها پیروز خواهند شد. گفتم مسموم کردن غذا لازم نیست چون ما پیروز خواهیم شد و بعد از غذا خواهیم خورد. حضرت خالد لشکر خود را به همان ترتیبی که در جنگ‌های پیشین انجام داده بود ترتیب داد. سخت‌ترین نبرد رخ داد. ایرانیان انتظار آمدن بهمن جاذبه‌ای را داشتند، پس خوب جنگیدند، زیرا جابان به آنها امید می‌داد که بهمن با لشکر بزرگ آمده است و دارد می‌آید. اما واقعیت این بود که بهمن به دلیل بیماری شاه ایران نه فرصتی پیدا کرد که اوضاع را به شاه بگوید و نمی توانست با لشکر خود بیاید. حتی با جابان هیچ ارتباطی نداشت.
اما در این جنگ مسلمانان نیز با شور و شوق فراوان به مقابله با آنان برخاستند و جنگ سختی در گرفت. زندگی نامه نویسی با ذکر شور و شوق ارتش ایران و تضعیف اوضاع مسلمانان می نویسد که اول مسیحیان سپاه ایران حمله کردند، ولی رهبر آنها مالک بن قیس کشته شد و با کشته شدنش همه شورشان فرو نشست و دل شکستند و جوان با دیدن این سپاه ایران را به پیش فرستاد. ایرانیان دلیرانه جنگیدند و به امید اینکه بهمن با نیروهای کمکی تازه رسیده است مسلمانان بارها و بارها حمله کردند، اما هر بار ایرانیان با شجاعت و پیوستگی فراوان در این حملات را ناکام ساختند. سرانجام وقتی حضرت خالد بن ولید دید که وسایل مادی کافی نیست و خضوع دست بلند کرد و دعا کرد که ای خداوند، اگر تو مرا خلاف این دشمنان اسلام غلبه عطا فرمودید، من هیچ دشمن را زنده نمیگذارم و این رودخانه را از خونشان قرمز می شوند. در بعضی از روایات اینطور آمده است که حضرت خالد سوگند خورد یا نظر کرد که اگر من در این جنگ پیروز بشوم هیچ دشمن جنگجویی را زنده نمیگذارم. به هر حال سپس حضرت خالد استراتژی جنگی را به کار برد. ارتش را دستور داد که از چپ و راست بر عقب لشکر ایرانی حمله کنند. در نتیجه این حمله لشکر ایرانیان پراکنده شد و چاره‌ای جز فرار یا تسلیم نداشتند. حضرت خالد فرمود که دشمنان را اسیر کنید و علاوه به جنگجوی هیچ کس را قتل نکنید، فقط آنها را قتل کنید که مبارزه جویند. در مورد این اداره پژوهش ضمیمه نوشت من نیز آن را دیدم. این ضمیمه درست معلوم می شود. در توضیح این تاریخ طبری و دیگر سیره نویسان و مورخین ذکر کردند که نظری که حضرت خالد در این دعای خود کردند طبق آن یک روز و یک شب این اسیران را به قتل رسانده در نهر مینداختند تا آنکه آب از خون آنها قرمز شد. یعنی او فقط با جنگجویان جنگ کردن بلکه اسیران را نیز به قتل رساندند. به همین علت این نهر به نام این رودخانه به نام رودخانه دم، یعنی به عنوان رودخانه خون مشهور است. به هر حال این واقعیت به نظر نمی آید که اسیران را قتل کرده خون آنها را در رودخانه انداخته شد. سیره نگاران در این مورد یک کمی تساهل یا مبالغه کردند یا ممکن است کسانی که در جنگ‌های اسلامی قصداً داستان‌های ظلم و ستم را جعل می‌کردند هر جایی که فرصت پیدا کردند این چنین داستان‌های ساختگی را شامل می‌کردند. از مورخین بعضی‌ها دشمن اسلام بودند که به دلیل دشمنی و کینه علیه اسلام این چنین سخن را به مسلمانان نسبت می‌دادند. شاید آنها نوشته بودند که اسیران را قتل کرده و در رودخانه می‌انداختند. به هر حال به نظر می‌رسد که این چنین سخن‌ها را بعداً شامل کردند، بعداً نوشتند تا مردم را به طریق دجل فریب بدهند که مسلمانان چه ظلم و ستم کردند و اسیران بی صلاح را به قتل رساندند. گرچه بر اساس قواعد و مقررات زمانه و اصولهای جاری جنگ قتل اسیران قابل اعتراض نبود، اما جنگ‌های اسلامی و خصوصا در عهد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و در جنگ‌های عهد خلفای راشدین حتما اینطور اتفاق نیفتاده است که اسیران اینطور کشته شدند. گرچه تعداد مقتولین در این جنگ‌ها به هزاران و میلیون‌ها نفر میرسد، اما آن همه در حالت جنگ کشته شدند. اگر جنگ‌های سردارانی مانند حضرت خالد مطالعه بکنیم آن وقت معلوم می‌شود که او تا جایی که ممکن بود هر کسی را
در میدان جنگ اسلحه خود را به زمین می‌گذارد یا اطاعت می‌پذیرد و جان می‌بخشد. با وجود داستان ترازی مورخین هر کسی که به قتل برسید طبق تحقیق لالا قتل او به طور حد موجود است. اگر به این حادثه نگاه بکنیم همه چیزها ساختگی معلوم می شود، چون سیره نگاران و محرکین که تفصیلات اینجا را کاملا بیان بکنند و هر چیز کوچک و بزرگ را مفصلا بیان کردن. بعضی از آنها این حادثه را هیچ ذکر نکردند. نویسنده این واقعه را اشاره داده است این چنین داستان ها نویسنده‌ای که به رأی آزادانه تاریخ را می نویسد آنگاه اینقدر امر مشکوک را می نویسد که اتفاق به آن ناممکن می شود. او بعد از ذکر این حادثه می نویسد که راویون در این روایت تا حد زیادی مبالغه کردند. این حادثه اینقدر مسلم معلوم می شود که حضرت خالد دشمنان اسلام را به شدت قتل کردند که قعقاع و یارانش نتوانستند این را تحمل کنند. نویسنده این واقعه را شرح داده است یعنی سخت تیر بر روی اسیران شد اما قتلشان اشتباه است. یکی از نویسندگان این حادثه را این گونه توصیف می‌کند که نشان می‌دهد که خادمه در واقع ایرانی ها را نکشته و آنها را در شهر رها نکرده‌اند. از این رو می نویسد که حضرت خالد چنان شروع به حمله به مسیحیان و صفوف ایرانی کرد که گوی از گل ساخته شدند، نه از کوش و خون. از آنجایی که ایرانیان بسیار گسترده بودند نیم دایره‌ای به شکل موج درست کرده بودند و مسلمانان را در سلطه خود گرفتند. این که اتفاق افتاد که ایرانیان و اعراب مسیحی مسلمانان را محاصره کردند و با شور و شوق زیادی به جنگ پرداختند، اما شور و شوقی که مسلمانان با آنان می جنگیدند در میان مسیحیان بود. هر مسلمان تبدیل به شیری خونکار شد و مانند الف بریدن به مسیحیان حمله کرده. اگرچه ایرانی ها مسلمانان را به شهادت می رساندند و مجروح می کرد، اما مسلمانان کم کاری می کردند و باید می پیوندند. با شور و شوق بیشتری شروع به جنگ می‌کرد. ایرانیان به قدری می‌مردند که اجسادشان زمین را پر می‌کرد و ایرانیان مجروح میدان جنگ را ترک می‌کردند. مسلمانان آنقدر خون می‌ریختند که لباسایشان به خون آغشته می‌شد. ایرانی‌ها لباس خالد بن ولید همینطور بود. زمین از خون ایرانیان سیراب شد و خون اضافی مانند آبجاری شد. سر انجام ایرانی‌ها هزیمت یافتند، دیوانه وار فرار کردند. مسلمانان به دنبال آنان رفتند و تا مسافتی طولانی آنان را کشتند و دستگیر کردند و ایرانیان چنان دیوانه وار فرار کردند که هزاران سربازان آنان در رودخانه افتادند و غرق شدند. وقتی ایرانی ها رفتند، وقتی مسلمانان برگشتند، در این نبرد 70,000 ایرانی کشته شدند و 138 مسلمانان به شهادت رسیدند. با این حال مورخان نیز تعجب می‌کنند که چگونه مسلمانان این تعداد از ایرانیان را کشتند. یک مورخ فهمیده است که از این قسمت معلوم می شود که حتی اگر حادثه قرمز شدن آب شهر صحت داشته باشد، افرادی که باعث سرخ شدن شهر از خون شدند به سبب غرق شدن سربازان مجروح می باشند. گفته می شود که امیزه غلو تا حدی در این گونه حوادث گنجانده شده بود که حمله کنندگان به واسطه آن جنگ‌های اسلامی و به شخصیت حضرت خالد بن ولید فرصت حمله یافتند. متهم و به وحشیگیری مسلمانان در جنگ‌ها یا وحشیگیری مسلمانان در جنگ‌ها شده است. به هر حال خدا بهتر می‌داند، اما به نظر می‌رسد این تهمت است. اما چون دشمن شکست خورد و لشکر او پراکنده شد و مسلمانان از تعقیب آنها فارغ شدند و بازگشتند، حضرت خالد بر سر سفره آمدند و ایستادند و گفت که این را به شما میدهم و این برای شماست، زیرا هنگامی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم غذای آماده شده توسط دشمنی که این میدان را ترک کرده و فرار کرده در جنگ فرار کرده بود می‌یافت، آن را بین لشکر خود تقسیم می‌کرد. مسلمانان شروع به خوردن آن به عنوان شام کردند. در جنگ علیه 70,000 مردمان دشمن همانطور که قبلا ذکر شد هلاک شد.
در مورد پیروزی امیغیسی نوشته شده است که خداوند در سال 12 هجری امیغیسی در بدون جنگ فتح کرد. اماغاتیسی نام مکانی در عراق است. هنگامی که حضرت خالد از پیروزی اهلیس فرصت یافت و به اماغیشی آمد، اما قبل از رسیدن به آنجا اهل اماغیسی آنجا را ترک کردند و در سواد منتشر شدند. آبادی هایی که در عراق در زمان خلافت حضرت عمر فتح شد و به دلیل سرسبزی مزارع آن سواد نام گرفت، حضرت خالد دستور داد هرچه در اماغیسیه و اطراف آن بود سامان بدهند. اماغیسیه شهر نزد هیره بود. آلیس پایگاه نظامیین بود. مسلمانان آن قدر از اماغیسیه غنیمت گرفتند که از زمان ذات السلاسل تا کنون در هیچ جنگی به دست نیامده بود. سهم سواران در این جنگ 1500 درهم بود و این سهم علاوه بر غنایمی بود که به کسانی که این شهکار را انجام دادند داده میشد. خبر فتح الیس و اماغیسیه را حضرت خالد از طریق شخصی به نام بنو اجل جندل که به راهنمای شجاع معروف بود فرستاد و تعداد اسیران و افرادی که کارهای برجسته انجام داده بودند و مخصوصا کارهای شجاعت حضرت خالد به تفصیل به حضرت ابوبکر رضی الله عنه بیان شد. حضرت ابوبکر شجاعتشان و نحوه و ابلاغ خبر پیروزی را پسندیدند، یعنی نحوه نماینده اعزامی و داستانی دلاوری او و نحوه نقل آن را برای حضرت ابوبکر خیلی خوششان آمد. از او پرسید اسمت چیست؟ گفت اسم من جندال است. گفت بسیار خوب جندال. سپس به او دستور داد که از غنایمی کنیزی به او بدهد که فرزندی به دنیا آورد. حضرت ابوبکر نیز به همین مناسبت فرمود اکنون زنان نمیتوانند فردی مانند حضرت خالد بن ولید را به دنیا بیاورند. ماباقی انشاءالله ادامه دارد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.